یک پلیسی با خونسردی تمام زانوشو بگذاره روی گردن یک سیاه‌پوستی و همینطور نگه داره و فشار بده تا او جان بده، او التماس کنه، استغاثه کنه، اینم خونسرد بشینه روی او و فشار بده، چند تا پلیس دیگه هم وایسن تماشا کنن و هیچ اقدامی نکنن. این یه چیزی نیست که جدیداً به وجود آمده باشه، این یک طبیعت آمریکاییه. این کاریست که آمریکایی‌ها با همه دنیا تا حالا می‌کردن. با افغانستان همین کاری کردن، با عراق همین کاری کردن، با سوریه همین کاری کردن، با خیلی از کشورهای دنیا قبلها با ویتنام همین کارا رو کردن. اینا اون لجن ته حوض میاد بالا خودشو اینی که مردم حالا شعار میدن که ما بگذارید نفس بکشیم یا نفس نمیتوانیم بکشیم که شعار مردم آمریکا امروز شده، در ایالت‌ها و تظاهرات‌های